20 ایون سال 2022 نخستین گروه زائران تاجیک برای ادای مناسک حج به عربستان سعودی سفر کردند. در فرودگاه دوشنبه این گروه زائران را رئیس کمیته دین تاجیکستان سلیمان دولتزاده و سفیر سعودی در تاجیکستان ولید عبدالرحمن الرشیدان گسیل کردند. افشین مقیم سخنگوی کمیته دین خبر داد که سلیمان دولتزاده در سخنرانیش در برابر تهنیت گفتن زائران به مناسبت شرفیاب گردیدن به ادای زیارت خانه خدا اینچنین توجه آنها را برای رعایت حتمی مقررات جاری در موسم حج جلب نمود. رئیس کمیته تاکید داشت که هرچند وضع مربوط به بیماری سیروتی کرونا ویروس نسبتاً به اعتدال آمده باشد هم خطر این بیماری هنوز وجود دارد. از این لحاظ سلیمان دولتزاده از زائران دعوت نمود تا در کشور میزبان حج با رعایت حتمی تدبیرهای بهداشتی و چاره‌های پیشگیری کننده این بیماری سالمی خود را حفظ نمایند. سفیر سعودی الرشیدان آغاز دوباره سفر زائران به حج را رمز نیک خواند و به این مناسبت زائران تاجیک را تبریک و شادباش گفته به آنها تحفه‌های رمزی تقدیم کرده است. طی 2 سال اخیر یعنی سالهای 2020 و 2021 عربستان سعودی به دلیل پاندمی کرونا ویروس به سفر زائران خارجی به حج اجازت نداد. سعودی که سال 2022 از نو به زائران خارجی امکان ادای مناسک حج را فراهم آورد، امسال به 3562 نفر از تاجیکستان اجازت سفر حج داده است، ولی مقامات تاجیکستان خرج سفر حج را 61000 سومانی یا $5350 مقرر کردند که این نظر به سال 2019 26000 سومانی یا $1600 بیشتر است. افشین مقیم سخنگوی کمیته دین تاجیکستان بالا رفتن نرخ مواد سوخت و هم خدمت رسانی‌های سعودی را دلیل چنین به شدت بالا رفتن نرخ سفر حج نامید و گفت اگر سال 2019 سعودی برای خدمت رسانی به یک زائر $236 طلب میکرد، حالا $1424 طلب میکند. کمیته دین گفت نرخ سفر حج در دیگر کشورها نیز بالا رفت. برای مثال در ازبکستان $5650، در روسیه حدود $6000 و در قزاقستان $6500 شده است. کوت جدا شده برای تاجیکستان نظر به 6300 نفر قبلی تقریبا 2800 نفر کمتر است و افشین مقیم گفت در سال 2022 برتری به آنها داده می شود که سال 2020 برای زیارت کعبه نامنوی شدند اما به سبب پاندمی سفرشان بیکار کرده شد. سفر زائران از تاجیکستان به عربستان سعودی 20 ایون آغاز شده 17 ایول به پایان می رسد. نقطه اوج مراسم حج عرفه و روزهای عید قربان است که امسال به روز 9 ایول راست می آید.